بارها پیغمبر به مردم فرمود علی شما رو رها نمیکنه. اونا رها نمیکنن، حتی قیامت هم ما رو رها نمیکنه. فکر نکنید قیامت ائمه یا صدیقه کبرا سرشون رو میندازن پایین و میرن بهش. صدیقه کبرا وقتی وارد محشر میشه در جا خطاب میرسه بهش، یا حبیبتی ادخلی الجنه، تو پرونده ندیدی، معطل نشو تو این صحرا، برو بهش تا من به کار اولین و آخرین برسم. زهرای مرضیه توحید محض، وقتی خدا میگه برو بهش را میفته، میاد اونجایی که باید وارد بهشت بشه روشو بر میگردونه به طرف محشر و وای میسته. کتاب میرسه حبیبتی چرا وایسه؟ میگه من تنها نمیتونم برم بهشت، نمیتونم، نمیسازه بریم، خوش نیستم تنها. خطاب میرسه با کی میخوای بری؟ میگه با کسانی که به هر نوعی به حسین من خدمت کرد، چای ریختن، کفش جفت کردن، پول دادن، جلسه برپا کردن، خوندن، گریه کردن، من تنها نمیتونم برم. خطاب میرسه هر کسی رو بی عدد و بدون شرط میخوای صدا کند تو محشر، اگرم گیری داشته باشن میگذار صداشو با همونا برو. این حق هم باطل آدم رو رها میکنه.